بسم الله الرحمن الرحیم. سلام عرض میکنم خدمت شما دوستان و همراهان عزیز. بعد از چندین سال کشمکش بین دولت ایالات متحده آمریکا و شرکت تیک تاک، دیروز اپلیکیشن تیک تاک در امریکا مسدود شد. این اپلیکیشن قریب به 170 میلیون نفر در واقع کاربر فعال داشت در ایالات متحده که چیزی تقریبا به 2 برابر جمعیت ایران میشه. خیلی چشمگیر این عدد و خیلی مهمه و درآمد بسیار بسیار خوبی رو برای آمریکایی‌ها ایجاد میکرد. چیزی هولوش 14 میلیارد دلار در سال برای آمریکا این اپلیکیشن درآمدزایی داشت. نگاه امپریالیستی به جهان این شکلیه که هرچی که من دارم مال خودمه، هرچی هم که تو داری مال منه. حالا یا خودت با زبان خوش به من میدیش یا من به زور ازت میگیرم. خب این نگاه رو دقیقاً در مورد تیک تاک تو این چند ساله سعی کردن اعمال کنن و بخرنش به زور. قیمت‌هایی هم که پیشنهاد میدادن برای خرید تیک تاک خب به نسبت بازاری که داشت پایین‌تر بود و به غیر از این علت‌های مهم دیگه‌ای پشت این ماجرا وجود داشت که خب تیک تاک حاضر نبود بفروشه شرکتش رو به آمریکایی‌ها. سالها قبل، هولوش سال 2008 میلادی، یکی از کارمندان آژانس امنیت ملی آمریکا NSA از اونجا در واقع یه تعداد سندی رو میاره بیرون و افشاگری انجام میده. ادوارد اسنودن در اسنادی که فاش کرده بود به مواردی اشاره میکرد مثل داشتن اپلیکیشن های خاصی از سالها قبل، یعنی مثلا شاید 20 سال قبل که ما هنوز مثلا خیلی درگیر حتی گوشی‌های هوشمند نبودیم و اطلاعاتی تو این حوزه نداشتیم. سازمان NSA آمریکا توان این رو داشته که وقتی 2 نفر دارن با هم به شکل مکالمه تلفنی با هم صحبت میکنن، بلا فاصله اون متن بین این 2 نفر رو تبدیل به تکست کنه و بشه ازش پرینت گرفت. چیزی که خب امروز توی گوشی‌های خیلی از ما وجود داره و ما ازش استفاده میکنیم و صحبت میکنیم، اون تایپ میکنه. این فناوری سالها قبل یک فناوری بسیار محرمانه بوده که NSA در واقع مبدعش بوده و کارمندی مثلا ادوارد اسنودن این رو به عنوان یک افشاگری میاد، سندش رو میکنه و به اون سند اشاره میکنه که سازمان GCHQ انگلستان هم از این فناوری که از NSA گرفته داره استفاده میکنه. GCHQ هم دقیقا مثل NSA، یعنی یه سازمانیه که در واقع کنترل مخابرات و کنترل در واقع تمام اطلاعات رو در حیطه اختیار خودش داره. NSA سازمان در واقع آژانس امنیت ملی آمریکا یک مجموعه است که اینترنت رو در جهان کنترل میکنه، مخابرات رو در جهان کنترل میکنه و هر آن چیزی رو که به شکل داده‌های در واقع مخابراتی بین انسان‌ها در کل جهان رد و بدل میشه، اینها اونجا ذخیره سازی میکنن و جمع آوری میکنن و کاملا یک فضای نظامی داره. این برخلاف تصور ما که فکر میکنیم اینترنت یک پدیده مثلا اجتماعی است و مردم همه باهاش سر کار دارن، اما اون کسی که متولی و ایجاد کننده اینترنت در جهان بوده و هست و الان هم کنترلش رو در دست داره، یعنی NSA، یک سازمان کاملا نظامیه، تا جایی که رئیس NSA یک ژنرال 4 ستاره است. این از این بابت حائز اهمیته که وقتی تیک تاک رو دارن محاکمه میکنن و بعد بلاکش میکنن در آمریکا، بهانه هایی دارن برای این کار که اون بهانه ها دقیقاً همون کارهایی که خودشون با جهان دارن انجام میدن. یعنی اگر تیک تاک رو دارن متهم میکنن به شنود، متهم میکنن به جمع‌آوری اطلاعات، متهم میکنن به اینکه داره کنترل اذهان جوانان رو به دست میگیره، متهم میکنن به اینکه اطلاعات ناخواسته رو در اختیار کاربرانش قرار میده، اینکه جریان‌های مالی رو داره کنترل میکنه، اینکه جریان‌های فرهنگی رو داره کنترل میکنه، روابط اجتماعی رو داره کنترل میکنه، تأثیر میذاره روی رفتار نوجوانان امریکایی. اینا دقیقاً همون کارهایی که خودشون در جهان دارن انجام میدن. یعنی تیک تاک نه به خاطر یک ابداعی در مواردی که گفتم داره محروم میشه، بلکه به خاطر اینکه یاد گرفته چطور این کاری که اونها انجام میدن انجام بده داره محروم میشه از حضور در ایالات متحده آمریکا. ببینید در حوزه داده هایی که مدعی هستن تیک تاک داره جمع آوری میکنه، ببینید چه
عباراتی وجود داره، مدت زمانی که کاربر در یک صفحه میماند، هر ویدیویی که کاربر به اشتراک میگذارد، ویدیوهایی که کاربر از آنها عبور میکند، کامنت ها و لایک های کاربر، اطلاعات اصلی ورود به سیستم مانند نام، سن، شماره تلفن و آدرس و ایمیل، داده های موقعیت مکانی یعنی لوکیشنش، آدرس آی پی که حالا آدرس آی پی خود دستگاه و آی پی اینترنت که داره ازش استفاده میکنه، داده های بیومتریک یعنی کاربر دستشو میذاره رو موبایلش برمیداره، اثر انگشتش ثبت میشه، دوربین مدام داره چهره این رو میبینه، رصد میکنه، اسکن در واقع قرنیه چشم ازش میگیره و بدون اینکه کاربر مطلع باشه، یعنی نیاز نیست که حتی اون اسکنر اثر انگشت فعال باشه، همین که شما دستتو میذاری روی تاچ گوشیت، چه فعال باشه اون چه فعال نباشه، اثر انگشت شما ثبت میشه توی گوشی. این اطلاعات رو، یعنی اینکه یک کاربری چه مدتی توی این فضا بوده، داشته یک سفر رو نگاه میکرده، هر ویدیویی که کاربر به اشتراک میگذاشته چیا بوده، چه ویدیوهایی رو به اشتراک گذاشته، ویدیویی که کاربر از اونها عبور میکنه، نگاهشون نمیکنه و اصطلاحاً رول اپ میکنه میره بالا، اینها به نظر ما شاید اطلاعات اصلا مهمی نباشه، اما میبینید که جزو اطلاعات بسیار محرمانه‌ایه که به خاطر اینکه تیک تاک این اطلاعات رو داره جمع آوری میکنه مؤاخذه میشه. من و شمایی که به راحتی هر در واقع داشته رو که داریم توی گوشی هامون ذخیره میکنیم و هر پدیده رو که توی مثلا فضای مجازی میبینیم دنبال میکنیم، نمیدانیم که این دنبال کردن ما، این دیدن ما، این ندیدن ما، حتی وقتی که نمیبینیم یه فایل رو، چه تأثیری در جمع‌آوری داده‌هایی داره که از ما داره در فضای سایبر ذخیره میشه. کامنت ها و لایک های کاربر، خب اینکه ما چه کامنتی برای یک پست میگذاریم، چه پست هایی رو لایک میکنیم، اینا براشون مهمه. و داده های بیومتریک که توضیح دادم، اثر انگشت، حتی صدای شما وقتی که نشستید یه جا داری صحبت میکنید، گوشی شما ولو اینکه خاموش باشه و اصلا نخواین ازش استفاده کنین، این مداوم میتواند داده های بیومتریک اطرافش رو جمع آوری کنه و برای NSA بفرست، چون از طریق این میتونن بفهمن که رفتار شما در جامعه چگونه هست و وقتی که رفتار شما رو بدونن میفهمن که چطور میشه شما رو کنترل کرد. این اون نکته خیلی مهم و حائز اهمیتیه که اینجا وجود داره. خود غربی ها، آنگلو ساکسون ها خصوصا، یک نهاد امنیتی رو دارن به نام نهاد پنج چشم که متشکل از استرالیا، آمریکا، نیوزلند، کانادا و انگلستانه. اینها تمام اطلاعات جهان رو هر کدومشون منطقه خاصی زیر نظرشونه جمع آوری میکنن و میفرستن برای آمریکا، به غیر از کاری که خود سازمان NSA انجام میده. به انضمام اطلاعاتی که رژیم اشغالگر فلسطین جمع آوری میکنه، اینها همگی جمع میشن، تجمیع میشن در سازمان NSA و بعد از اونجا انتقال پیدا میکنن به GCHQ انگلستان و همه چیز اونجا داره تجمیع میشه، همه این داده ها و اطلاعات داره اونجا تجمیع میشه. مسئله امنیت سایبری انقدر مهم هست که آمریکایی‌ها که خب خیلی دک و پوز در واقع حقوق بشری و آزادی بیانی دارن، حاضرن همه اینا رو زیر پا بذارن و با وجود اشراف اطلاعاتی که تو حوزه سایبر دارن، اما بیان یک اپلیکیشن رو در حد تیک تاک محدود کنن و بعد کاملا بلاکش کنن. امنیت سایبری از این جهت مهمه که سایبرنتیک به معنای حاکمیت، حکمرانی، فرمانروایی ذیل خودش هیچ چیزی رو بر نمیتابه که در دست یک فرد دیگه‌ای باشه. شما وقتی یک حاکمیت رو در نظر میگیری، این حاکمیت نمیتونه مثلا یه بخشی از ماهیت خودش رو بده به یک کس دیگری. حاکمیت در حوزه مثلا فرهنگ باید حاکمیت داشته باشه، در حوزه اجتماع باید حاکمیت داشته باشه، در حوزه اقتصاد باید حاکمیت داشته باشه، در حوزه نظامی باید حاکمیت داشته باشه، در حوزه اطلاعات باید حاکمیت داشته باشه. این حاکمیت اگر یکی از اینا رو ازش بگیرن، مثلا بگن آقا شما همه اینا رو داشته باش ولی نمیتونی ارتش داشته باشی، این حاکمیت دیگه تبدیل میشه به یک مستعمره. حالا درصد داره، یکی فقط مثلا نیروهای نظامیش رو از دست داده،
قدرت نظامی نداره، مستعمره است تو اون حوزه. یکی نه، قدرت اطلاعاتیشو از دست داده. یکی قدرت اقتصادیش مستعمره، یک حاکمیت دیگه‌ای قرار میگیره و دیگه مستعمر است. اگر قرار باشه کسی مستعمره نباشه و حاکمیت خودش رو داشته باشه، نباید حاکمیتش رو با کسی شریک باشه. و خب آمریکایی‌ها اینو خیلی خوب هم بلدن، هم میفهمن و هم میدونن که حضور تیک تاک در ایالات متحده دقیقاً نقض حاکمیت سایبری آمریکاست. چون همون میزان که اونها میتونن اطلاعات جمع آوری کنن، تیک تاک هم میتونه جمع آوری کنه. پس داره حاکمیتشون نقض میشه و برای جلوگیری از این حاکمیت هست که دارن اینجوری خودشونو به آب و آتیش میزنن و شاید هیچ وقت فکر نمیکردن اساساً در کنار غول‌هایی که خودشون تو حوزه رسانه تولید کردن یه شرکت چینی بیاد و خیلی مدعی بشه. اما این اتفاق افتاده و خب امروز تیک تاک با قریب 170 میلیون کاربر فیلتر میشه یا بلاک میشه به قول خودشون. امنیت سایبری بسیار بسیار پدیده مهمیه و نمیشه ازش به هیچ وجه چشم پوشی کرد. نکته بعدی اینه که تیک تاک داره یک سودی به آمریکایی‌ها میده، عرض کردم نزدیک به 14 میلیارد دلار در سال، که این عدد سودیه که به اونا داره میده. یعنی سودی که خودش میبره خب قطعا خیلی بیشتره و اگر بیشتر هم نباشه همون اندازه هست. طبیعتا آمریکایی‌ها چشم دیدن اینو ندارن که یه کسی بیاد و به اندازه اونها سهم ببره. حتما دوست دارن که این پول رو به نفع خودشون مصادره کنن و تنها راهش اینه که این شرکت رو از چنگ چینی‌ها در بیارن. پس مقوله اقتصادی تیک تاک هم مقوله دومی است که تیک تاک خودش امیدواره بتونه با ترامپ به این نتیجه برسه که به هر حال یه پول بیشتری رو به آمریکایی‌ها بده و اجازه فعالیت داشته باشه. اینو داخل پرانتز بگم، تیک تاک که داره این اطلاعات رو جمع آوری میکنه اصلا امکان ترانسفر این اطلاعات به چین رو به معنای کامل و اخصش نداره ها. یعنی تمام سرورهاش در آمریکا هستن و 2 پروژه بزرگ انجام داد که هر کدومشون اگه اشتباه نکنم نزدیک 1.5 میلیارد دلار هزینه‌اش کرد، حالا یه ذره کمتر بیشتر، یکی تو اروپا یکی تو آمریکا، که سرورهایی رو در این دو جا قرار بده که اونا خیالشون راحت بشه که اطلاعاتشون از آمریکا یا از اروپا خارج نمیشه. با وجود همه این در واقع اعتماد سازی ها، آمریکایی‌ها اعتماد نمی‌کنن و همچنان به دنبال اون امنیت سایبری خودشون هستن و درست هم هست، چون در فضای سایبر صرف این که شما اطلاعاتت از نظر جمع‌آوری دیتا در یک هاب مشخصی قرار بگیره به این معنا نیست که خارج نمیشه. ترفندها و در واقع راهکارهای دیگری هم وجود داره. میشود بدون اینکه حتی اطلاعات رو ذخیره کرد انتقالشون داد و قبل از ذخیره کردن اونها رو به یک مقصد دیگه‌ای فرستاد. دقیقاً همین نقطه، یعنی نقطه‌ای که قرار میگیریم در لبه فناوری، جایی هست که صاحبان چینی تیک تاک حاضر نیستن تیک تاک رو به آمریکایی‌ها بفروشن. این لبه فناوری کجاست؟ الگوریتم‌های تیک تاک. الگوریتم‌هایی که تیک تاک ازش استفاده میکنه به قدری پیشرفته و بهینه هستن در حوزه فعالیت خاصی که داره انجام میده که تونستن گوی سبقت رو از آمریکایی‌ها بدزدن و خیلی جلوتر از اونها باشن. این اون جنگ پشت پرده‌ای هست که پشت اون لایه امنیت سایبری که میشه باهاش با مردم در موردش صحبت کرد پنهان، و اونجاست که تیک تاک مثل یک سد محکمی تو این چند سال ایستاده و حاضر نشده در واقع بفروشه شرکتش رو. بحث الگوریتم هست، چون وقتی شرکت رو بفروشه بعد الگوریتم ها رو هم بفروشه. اونها تو این حوزه پیشتاز هستن و میدونن که پیشتاز هستن، به خاطر همین کوتاه نمیان. شاید یکی از گزینه‌های مهم ترامپ برای اینکه بتونه تیک تاک رو تصاحب کنه ایلان ماسک باشه. به هر حال ایلان ماسک در گذشته هم تمایل نشون داده بود برای اینکه بتونه چند شبکه اجتماعی رو بخره و همه اینا رو ادغام کنه در ایکس و قطعا یکیش همین تیک تاک بود. این احتمال وجود داره که وقتی که ترامپ بیاد سر کار با یه پیشنهاد مالی بزرگی از طرف تیک تاک مواجه بشه و
بپذیره ادامه فعالیت تیک تاک رو. خب اگر این اتفاق در روزها ماهای آینده رخ بده، نشون میده که این فرایند یکی از پیچیده ترین فرایندهایی بوده در دوران استعمار نوین رخ داده و آمریکایی‌ها میتونن همون توضیحی رو که ابتدای در واقع عرایزم گفتم به بهترین شکل ممکن این استعمار نوین رو پیاده کنن. یعنی هم دارن از وجود تیک تاک پول در میارن، درآمد سالانه خوبی براشون داره، هم تیک تاک رو مجبور میکنن به دادن باج برای اینکه در امریکا بمانه و بتونه فعالیتش ادامه بده و از این طریق اون کار استعماری مد نظرشون که حالا اصطلاح خود ترامپه که گاوهای شیرده رو میدوشه، این بار هم میره سراغ تیک تاک و این کار رو انجام میده. اما به هر حال جنگ بر سر الگوریتم ها جدیه. نمیدونم تیک تاک واقعا با این قسمت ماجرا چطور میتونه کنار بیاد. اگر این الگوریتم ها در اختیار آمریکایی ها قرار بگیره، خب اونا جهش فوق العاده خواهند داشت در این حوزه و از یک رخوتی که چندین سال هست اپلیکیشن ها آمریکایی گرفتارش هستن میتونن خودشون نجات بدن. همه اینها برمیگرده به اینکه ببینیم ترامپ چه معامله‌ای با تیک تاک خواهد کرد. توی اون اروری که توی صفحه گوشی‌های موبایل ظاهر شده برای بلاک شدن در واقع تیک تاک، آمده که ما خوششانسیم که رئیس جمهور ترامپ اعلام کرده هنگامی که کارش رو شروع کند درباره یافتن راه حل فعالیت دوباره تیک تاک با ما همکاری خواهد کرد. این اون نکته‌ایه که این احتمالات رو قوی میکنه. در واقع کاری که ترامپ و ایلان ماسک میخوان انجام بدن و احتمال داره که موفق بشن، یه جور دلالیه برای سازمان NSA و حجم عظیمی از اطلاعات که از طریق تیک تاک به دست خواهند آورد. رسیدن تیک تاک به این مرحله و به این نقطه که حاضر خواهد بود هم باج بدهد و هم مالیات بدهد و هم سود بدهد به آمریکایی ها، به نظر من بازی کثیفی بود که آمریکایی ها تو انجام دادنش بسیار مهارت دارن و اگر این اتفاق بیفته مدل جدیدی از استعمار رو تونستن رقم بزنن. بازی که در اون هم جمهوری خواها و هم دموکرات ها در یک تیم با هم بازی کردن و پاس گل‌های طلایی به هم دادن. ممنونم از شما. خدا نگهدار.